اگه از تابع if استفاده می‌کنی ولی هنوز با تابع and و or آشنا نیستی، نصف قدرت اکسل رو از دست دادی. این ویدیو رو تماشا کن تا یاد بگیری چطور شرط‌های پیچیده و چند لایه بسازی و if رو تبدیل کنی به یه ابزار حرفه‌ای. دوستان خوبم سلام. من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی این ویدیو قراره که با دو تا تابع منطقی یعنی and و or آشنا بشیم و این دو تا تابع رو با تابع if ترکیب کنیم تا بتونیم شرط‌های پیچیده تری بسازیم. بریم و با هم شروع کنیم. اگر ویدیوی قبلی رو تماشا کرده باشید، ما توی اون ویدیو در مورد عملگرهای مقایسه‌ای یا منطقی صحبت کردیم و یاد گرفتیم که این عملگرها فقط جواب true یا false برمیگردونن. در ادامه با تابع if آشنا شدیم، یاد گرفتیم که تابع if 3 تا آرگومان یا پارامتر داره. اول شرطمون، بعد اگر شرطمون درست بود چه چیزی رو نمایش بده و بعد اگر شرط درست نبود چه چیزی رو نشون بده. بریم سراغ تابع and و or. برای که یادآوری کنم، ما یاد گرفتیم که میتونیم به کمک عملگرهای مقایسه‌ای سلول‌ها رو مقایسه کنیم. فرض کنید که ما میخوایم بررسی کنیم که نمره آزمون آیا بیشتر از 70 هست یا نه. پس مساوی رو میذاریم، نمره آزمون رو انتخاب میکنیم که سلول آ4 هست. علامت بزرگتر و عدد 70. تا اینجا ما فقط از عملگرها استفاده کردیم. اینطور که بزنیم جواب یا فالس یا تروه. اینجا چون نمره آزمون 58 و کمتر از 70 فالس نمایش میده. حالا فرض کنید ما میخوایم بررسی کنیم هم نمره آزمون بیشتر از 70 باشه و هم سابقه کار بیشتر از 5 سال. در این حالت تابع and به کمک ما میاد. یعنی ما میتونیم دو شرط یا بیشتر رو همزمان با هم بررسی کنیم. خب پس الان کافیه که تابع and رو تایپ کنیم. منطق اولمون یا لاجیکال 1 نمره آزمون هست که میخوایم بیشتر از فرض کنیم 50 باشه. کاما میذارم و بعد منطق بعدی رو مینویسم. فرض کنیم سابقه کار رو انتخاب میکنم، سابقه کار بیشتر از 5 سال باشه. اگه دو تا شرط رو بخوام بررسی کنم، همینجا میتونم اینتر بزنم و بررسی میکنه. اگه هر دو تا شرط درست بودن ترو بهمون برمیگردونه. and یا تابع و حتما باید همه شرط ها درست باشن. یعنی هم نمره بیشتر از 50 باشه و هم سابقه کار بیشتر از 5 سال باشه تا بهمون ترو نشون بده. اگه بخوام باز هم شرطی اضافه کنم، تعداد آرگومان ها بی نهایته، یعنی بی نهایت شرط رو میتونم با هم همزمان بررسی کنم. دوباره و میذارم و شرط بعدی. میخوام سن متقاضی هم از 40 سال کوچیکتر باشه. پس علامت کوچیکتر و عدد 40. الان 3 تا شرط دارم که میخوام همه اینها همزمان درست باشه. اگه هر 3 تا برقرار باشه ترو برامون برمیگردونه. اینتر و ترو. حالا اگر دوباره روش کلیک کنم و فیل هندل رو دبل کلیک کنم، تا پایین اونهایی که 3 تا شرط برقراره ترو نشون میده که ببینید الان اینجا با این وضعیت فقط نفر اول هر 3 تا شرط رو داره. حالا بریم سراغ تابع or. تابع or برعکس انده. تابع یا هست. یعنی یکی از این شرط ها هم برقرار باشه کافیه. یعنی یا نمرش خوب باشه، یا سابقه کار داشته باشه، یا سنش مناسب باشه. در این حالت شرایطش برای ما اوکی هست. پس مساوی تابع or رو تایپ میکنیم. بقیه کار شبیه همون تابع and هست. نمره بزرگتر از 50 باشه، یا سابقه کارش بیشتر از 5 سال باشه، یا سنش کمتر از 40 سال باشه. یکی از این شرایط اوکی باشه برامون ترو برمیگردونه. اینتر اولی درسته تا آخر همشون یکی از این شرایط رو دارن. حالا فرض کنید سوال یه جور دیگه مطرح میشه. نمره آزمون برامون مهمه، یعنی حتما نمره باید بالاتر از مثلا 70 باشه. ولی بین سابقه کار و سن یکیشو داشته باشن کافیه. مثلا یا سابقه کارشون بیشتر از 5 سال باشه یا سنشون کمتر از 40.
پس میایم چه کار میکنیم؟ این بار تابع اند و اور رو با هم ترکیب میکنیم. اول تابع اند رو مینویسم، پرانتز رو باز میکنم، تو دلش یه تابع اور مینویسم. برای تابع اور اول اون دوتایی که یا هست رو مینویسم. یعنی میگم یا سابقه کار بیشتر از 5 سال باشه یا سن کمتر از 40 باشه. پرانتز رو که میبندم تا اینجا تابع اور انجام شد. حالا بریم سراغ تابع اند. اینجا اولین شرط تابع اند بوده، یه کاما میذارم تا دومین شرط تابع اند رو بذارم. آی 4 یعنی نمره بزرگتر از 70 باشه. الان اندمون 2 تا شرط داره، اور هم 2 تا شرط داره. اینتر که بزنم بررسی میکنه و جواب رو نشون میده. دوباره میتونم دبل کلیک کنم و تا انتها شرایط رو بررسی کنم. خب تابع اند و اور بهمون کمک کردن ما بتونیم همزمان چند تا شرط رو بررسی کنیم. ولی اگر بخوام ترو و فالس نشون داده نشه، مثل ویدیوی قبلی اگر همه شرط ها برقرار بود بنویسه وضعیت شغلش قبوله یا مورد پذیرشه. یک متن دلخواه بنویسه. در این حالت میتونم تابع ایف و تابع اند و اور رو با هم ترکیب کنم. پس بریم سراغ شیت بعدی. اول مثالمون رو یه ذره ساده تر شروع کنیم. فرض کنیم میخوایم نمره آزمون بیشتر از 50 باشه، سابقه کارم بیشتر از 5 سال باشه. اگه این 2 تا شرط برقرار بود بنویسه پذیرش. خب مساوی اول تابع ایف رو مینویسیم. حالا برای لاجیکال تستمون اینجا نیاز به تابع اند داریم چون 2 تا شرط داریم. پس تو دل تابع ایف یه تابع اند می نویسیم. خب شرط اول نمره آزمون بیشتر از 50 باشه و سابقه کار بیشتر از 5 سال باشه. حالا تا اینجا یعنی کل این اند شد لاجیکال تستمون. کاما که میذاریم توی این تول تیپ یا پنجره راهنما گزینه بعدی یا همون آرگومان بعدی پررنگ شد. اگر این شرط درست بود چه چیزی نشون بده؟ بنویسه پذیرش. یه F4 هم میزنیم که آدرس دهی مطلق بشه. دوباره کاما. اگر درست نبود بنویسه عدم پذیرش. یه F4. حالا پرانتز رو میبندم و اینتر میزنم. الان میبینیم که هم نمره بیشتر از 50 و هم سابقه کار بیشتر از 5. خب حالا تو همین مثال فرض کنید 3 تا شرط باید برقرار باشه. یعنی هم نمره آزمون باید بیشتر از 50 باشه، هم سابقه کار بیشتر از 5 سال باشه و هم سنش کمتر از 35 سال فرض کنید. پس داخل تابع اند باید یه شرط سوم اضافه کنیم. یعنی اینجا دوباره یه کاما بذاریم و سن رو انتخاب کنیم و بنویسیم کوچیکتر از 35. این شرط سوم هم اینجا انتخاب شد. بقیهش همونه. اینتر و الان عدم پذیرش شد چون سنش کمتر از 35 نیست. هر 3 تا گزینه باید درست باشه. اگر یا باشه یعنی یکی از این شرط ها برقرار باشه دوباره ایف رو می نویسم. این دفعه تو دل تابع ایف تابع اور رو می نویسم. حالا 3 تا شرط رو براش میذارم. نمره آزمون بیشتر از 50، سابقه کار بیشتر از 5 سال، سن کمتر از 35 سال. تا اینجا شد تابع اور. حالا کاما میذارم. اگر این تابع اور که لاجیکال تستمون هست که شرطمون هست برقرار بود بنویس پذیرش. یه F4 برای مطلق کردن کاما. اگه درست نبود بنویس عدم پذیرش. دوباره F4 پرانتز بسته. تو اینجور توابع که تو در تو هستن اگه پرانتز رو نبندی و اینتر بزنیم یک خطایی میده. بهتره که ما پرانتز رو ببندیم. اما اینجا پرانتز رو نمیبندم، اینتر میزنم. این خطا رو به ما نشون میده اما خودش اصلاح میکنه. یعنی اگر من یس بزنم خودش پرانتز رو میبنده و جواب رو نشون میده. برگردیم به همون مثال قبلی. یعنی یکی از شرایط میتونه یا باشه و
دو تاش اند باشه. مثلا همون سن و سابقه کار یکیشو داشته باشه کافیه، ولی نمره آزمون حتما باید بیشتر از 50 باشه. پس دوباره 3 تا تابع تو درتون میشه. تابع ایف رو مینویسیم اول، بعد تابع اند رو مینویسیم، بعد تابع اور رو. یکی یکی برای هر کدوم داریم یه پرانتز باز میکنیم. خب اول تابع اور رو باید آرگومان هاشو بنویسیم، یعنی بین سابقه کار و سن. خب سابقه کار اگر بیشتر از 5 سال باشه یا سن کمتر از 35 سال باشه برای ما کفایت میکنه. پرانتز رو که میبندیم رنگ پرانتز رو خودش تغییر میده که مشخص باشه کدوم پرانتز کجا باز شده و کجا بسته شده. کاما که میذاریم این میشه اولین آرگومان تابع اندمون، یعنی کل اور اولین آرگومان تابع اند هست. حالا تابع اند اولین آرگومانش که همین اور بود، دومی میشه نمره آزمونمون، یعنی آی 6 باید بزرگتر از 50 باشه. پرانتز رو که ببندم رنگش قرمز میشه و تا اینجا میشه کل لاجیکال تستمون، یه اند یه اور. دوباره کاما، اگر همه اینها درست بود بنویس پذیرش، F4 هم میزنم. اگر نبود بنویس عدم پذیرش، دوباره F4. اگر نمیدونید F4 چه کار میکنه، آدرس دهیمون رو مطلق میکنه. در مورد آدرس دهی نسبی و مطلق من یه ویدیو کامل گرفتم، ویدیو شماره 11. پیشنهاد میکنم اگر بلد نیستین حتما اون رو تماشا کنید. اینجا هم که دیگه پرانتز رو باید ببندیم. خب اینتر میزنم و جواب رو میبینم. نکته بعدی که میخوام بهتون بگم اینه که اگر بخواین شرطهای داخل فرمول رو بررسی کنید ببینید ترو هست یا فالس، روش دبل کلیک میکنید و اون قسمت از شرط رو که میخواین بررسی کنید به کمک موس انتخاب میکنید. حالا اگر کلید F9 رو بزنید نشون میده که اون قسمت ترو هست یا فالس. یه کنترل Z میزنم، دوباره قسمت بعدی شرط رو یعنی اند رو انتخاب میکنم و باز F9 میزنم. این قسمت هم میبینم که true هست. فقط حواستون باشه بعد از اینکه F9 زدید حتما یه کنترل Z بزنید که برگرده به حالت اولیه فرمولتون. اگر بلافاصله اینتر بزنید فرمولتون به هم میریزه. روش بعدی استفاده از and و or توی همون پنجره insert function یا پنجره مربوط به خود توابع هست. تو سرورگ formulas و گزینه insert function توی این قسمت ما میتونیم and یا or رو پیدا کنیم. اگر بیایم توی دسته‌بندی لاجیکال اینجا هم دوباره and و or رو مشاهده میکنید. اگر کلیک کنید پنجره مربوطه باز میشه و توی هر کدوم از این قسمت ها ما میتونیم اون تست هایی که میخوایم بررسی کنیم رو وارد بکنیم. مثلا تو قسمت اول نمره بزرگتر از 50، تو قسمت دوم سابقه کار بزرگتر از 5، تو قسمت سوم سن کوچکتر از 30 و میبینید که جلوی هر کدوم نتیجه رو داره نشون میده که کدوم ترو هست و کدوم فالس. استفاده از این پنجره هم میتونه کمک کنه، یعنی اگر نوشتن و تایپ کردن فرمول داخل نوار فرمول یا داخل سلول کمی براتون گیج کننده هست، این پنجره با تفکیک کردن آرگومان ها میتونه بهتون کمک کنه. پس ما تو این ویدیو یاد گرفتیم که تابع and و or دو تا تابع منطقی هستن که همیشه جواب true یا false رو برمیگردونن و اگر این دو تا تابع رو با هم ترکیب کنیم یا با تابع if ترکیب کنیم میتونیم شرطهای پیچیده و چند لایه بسازیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. اگر دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید، فایل مورد نظر رو از کانال تلگراممون دانلود کنید که تمرین ها رو بتونید انجام بدید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.